سلام بچه‌ها، من سینام، اینجا سینما افایمن کده. من می‌خوام در مورد یه مسئله صحبت کنم که خودم خیلی بحث دارم با برنامه‌نویسای دیگه سرش. اونم اینه که فول استک بودن خوبه یا نه. خیلی وقتا من تو لینکدین یا توییتر یا جای دیگه میرم نگاه میکنم، این بحث هست که برنامه‌نویسایی که حالا یه استک دارن کار میکنن، فرانت اند یا بک اندن یا هر چیزی ان، میگن فول استک بودن بده. تو وقتی فول استک میشی یعنی نه تو فرانت تخصص داری نه تو بک اند تخصص داری. بعد از اون طرف میگن خب شرکت‌های حرفه‌ای، شرکت‌های کاربلد معمولا نمیان فول استک استخدام کنن. این البته درسته، واقعا شرکت‌ها و سازمان‌های بزرگ تصمیم میگیرن که یه نفر برای بک اند بذارن، یه نفر برای فرانت بذارن، حتی چند نفر برای بک اند، چند نفر برای فرانت، چند نفر برای موبایل. نمیان یه نفر استخدام کنن که چند تا کار کنه، مگر اینکه اون شخص مثلا رول مدیریتی یا لید داشته باشه یا به عنوان سی تی او بخواد اونجا استخدام بشه که سر در بیاره از کاری که توی تیم داره انجام میشه. ولی به غیر از اون برنامه‌نویسا معمولا فول استک استخدام نمیشن توی سازمان‌های بزرگ. حتی اگه استخدام هم بشن به خاطر فول استک بودنشون نیست. یعنی میرن یه جا استخدام میشن برای فرانت، حالا بک اند هم بلده ولی ازش استفاده نمی‌کنه. بریم ریز بشیم تو این بحث ببینیم داستان چیه. اول از همه این که فول استک یعنی چی؟ یه زمانی 20 سال پیش ما نهایتاً یه وبسایت و فرانت و اینا داشتیم با یه سرور بک اند، چیز دیگه نداشتیم. موبایل نداشتیم، دیوآپس به اون صورت معنی نداشت اصلا، آی او تی خیلی پیشرفتی نکرده بود، هوش مصنوعی کو اصلا. سر همین فول استک بودن کسی بود که بتونه یه دونه مثلا وبسایت رو کامل پیاده سازی بکنه. مثلا یه جوری ما میتونیم بگیم وردپرس کارا فول استکه، حالا به زبان 20 سال پیش، چون عملا نیازی به دیولپر دیگه ای نداشتن، فقط یه حالا پلتفرمی داشتن باش کار میکردن و یه سایت کامل بالا میومد. درسته؟ حالا یه داستان دیگه ای هست. الان تو این سالی که ما داریم کار میکنیم 2024 ما گوشی‌های iOS داریم، گوشی‌های اندروید داریم، وب داریم، بحث هوش مصنوعی داریم، بحث دیتابیس داریم، بحث نمیدونم بک اند داریم، بحث دیوآپس داریم. فول استک یعنی چی؟ یعنی همه اینا داریم میگیم فول دیگه. معنی نمیده. ولی معمولا اون چیزی که ترجمه شده میگن فرانت و بک، حالا یا موبایل یا وبسایت. من خودم الان فول استک دیولپر موبایلم، یعنی هم اپ موبایل هم بک اندش رو کامل اجرا میکنم. چی میگی؟ ولی حالا این رویه خوبی هست یا نه؟ بستگی به خودتون داره. اینکه دوست دارید چجوری کار کنید، اینکه دوست دارید کجا کار بکنید. یه وقت هست من تو خودم میبینم که میخوام مثلا تا 10 سال آینده توی سازمانی برم، یه حقوق خوبی داشته باشم، یه درآمدی داشته باشم، همونجا کار بکنم، همون راه ادامه بدم. خب فول استک بودن اینجا واقعا کارایی براتون نداره، چون معمولا سازمان‌های بزرگ، سازمان‌هایی که پول دارن، سازمان‌هایی که خوب کار میکنن فول استک استخدام نمیکنن. اگر هم میکنن دارن اشتباه میکنن. معمولا یه نفر رو میذارن برای یک کار فقط، همین. دلایل مختلفی هم داره. اینکه بالاخره برای اون سازمان ممکنه داستان پیش بیاد، این نفر مثلا یهو قهر کنه بره، این نفر یهو نمیدونم یه مشکلی براش پیش بیاد نتونه کارش انجام بده، همون یه دونه رولش به مشکل میخوره، نفر بعدی میاد همون یه رولو جاشو پر میکنه. ولی وقتی یه به یه نفر چند تا وظیفه بدی، این حالا یه داستانی پیش بیاد، این نفر بره نفر بعدی بیاد، سخت پیدا میشه حالتی که یه نفری پیدا کنید جای اون شخص رو بگیره، چون خب فول استک دیولپر کمه نسبت به حالا کسی که یه استک رو بلد باشه. حالا یه وقتی هم هست من میخوام فریلنس کار بکنم، من میخوام پروژه‌ای کار کنم، من میخوام استارتاپی کار بکنم، حالا چه خودم استارتاپ بزنم، چه میدونم با یه سازمانی بخوام کار بکنم توی تیم استارتاپیش، یا با دور همی و 3-4 تا دیولپر جمع شیم استارتاپ بزنیم و این داستانا، یا پروژه‌ای دیگه. خیلی از دیولپرها فریلنسری کار میکنن مثل خود من، میریم یه پروژه رو کامل میگیریم انجام میدیم تحویل میدیم. توی حالت فریلنسری کدوم بهتره به نظرتون؟ ببینید صادقانه شو بخوایم صحبت بکنیم، سازمان‌های بزرگ که فریلنسر استخدام نمیکنن. خیلی کم پیش میاد، خیلی کم پیش میاد اینکه اون سازمان یه کار خیلی خاص و عجیب غریبی داشته باشه که بخواد بابتش حالا، یا یه کار خیلی کوچیک داشته باشه که ارزش استخدام کردن یه نفر نداشته باشه، اون موقع فریلنسر میگیرن دیگه. ولی معمولا سازمان‌ها و استارتاپ‌ها و اون شرکت‌های خیلی کوچولو میان فریلنسر و پروژه‌ای نیرو میگیرن، به خاطر اینکه میگن که خب اوکی من الان کلا چه می‌دونم 100 میلیون بودجه دارم، بیشتر از این هم نمیتونم بدم، پس این نفر بیاد این 100 میلیون رو بدیم بهش این پروژه رو انجام بده، بعدش هم دیگه
تعهدی به هم نداشته باشیم. عمدتاً اینجوری، البته حالتهای مختلف هم داره ولی خب عمده قضیه اینجوریه. برای فریلنسرایی که پروژه زیاد میگیرن البته این خیلی بیشتر میصرفه، چون مثلا من بخوام برم یه جا کار کنم، مثال میزنم یه جا میرم کار میکنم ماهی 20 میلیون تومان حقوق میگیرم و میدونم که تا آخر سال که 12 ماهه چقدر حقوق میگیرم، میشه 240 میلیون تومان. میدونم بیشتر از این نمیشه، اصلا سقف حقوقم در طول سال 240 میلیونه. حالا ایدی سنوات و این داستان هم سر جاش. ولی وقتی فریلنسی کار میکنم شاید مثلا یه پروژه بگیرم تو 2 ماه 3 ماه اون 240 میلیون رو بگیرم، ولی خب ممکنه اون پروژه هم نگیرم، یا مثلا پروژه‌ای ضعیف بگیرم، یا طرف کلاهبردار باشه پولمو نده، یا هر داستان دیگه. حالا این بحثش کلا جداست. اگه بالا دوست داشتید تو کامنت ها حتما بنویسید، یه ویدیو هم کامل در مورد فریلنسری بگم و تجربیات خودم حداقل تو فریلنسری بهتون بگم. ولی برگردیم سر صحبتمون. من اگر فول استک باشم توی فریلنسری چجوری کار میکنم؟ یه نفر میخواد یه پروژه انجام بده، درست؟ مثلا موبایل، بک اندم داره. خب به نظرتون اون شخص ترجیح میده با یه نفر کار کنه یا 2 نفر؟ منطقاً یه نفر. همیشه هم همینجوریه. به خاطر اینکه معمولاً اینجور پروژه‌ها نه مدیر فنی دارن، نه نمیدونم HR دارن، نه میگم سازمان بزرگی نیستن که این استکا رو داشته باشن که بتونن نفرات زیاد رو هندل بکنن. ترجیح میده با یه نفر کار کنه، همه کارا بهش بده، ببره جلو. برای خود من لااقل 10 بار این اتفاق افتاده. من برای مثلا میگم اپ موبایل رفته بودم مصاحبه، برای چه میدونم بک اند رفته بودم صحبت بکنم، یا گفتن که خب ما بک اندش هم می‌خوایم، ما موبایلش هم می‌خوایم. گفتم اونم میزنم و کل پول پروژه شده برای خود من. و اتفاق خیلی هم برام راحت‌تره، چون دستخط خودمو میشناسم، API های خودمو میشناسم و پروژه خیلی خیلی سریعتر اجرا شده. و من کی به این قضیه رسیدم؟ وقتی که من پروژه میگرفتم، خودم موبایلش رو انجام میدادم، بک اندش هم میرفتم یکی از حالا دوستا یا آشناها یا از تو لینکدین پیدا میکردم و همیشه داستان برام بوده. کارو نمیرسونده، یه زنگ میزدیم پروژه چی شد، من تو جاده شمالم، یه هفته نیستم، من فلانم، نمیدونم اینجا باگ داره، درست نمیکنه فلان. همه این اتفاق باعث میشد که پروژه زمین بخوره و من مسئول اون پروژه بودم، چون عملا من اون طرف آورده بودم توی این پروژه. چی شد؟ من یه تصمیم گرفتم خودم فول استک شم، خودم پروژه رو انجام بدم و از اون به بعد واقعا برام خوب شد اینکه بتونم تمام پروژه ها رو فول خودم اجرا بکنم. خیلی دوست داشتم فرانت هم برم سمتش، ولی خب واقعا دیگه نمیشه. واقعا سمت اینجور کارا نرید که همه چیزو کار بکنید. دیگه نهایتا 2 تا کار، یا بک اند موبایل، بک اند فرانت. پس اگه تو حالت پروژه‌ای میخواید کار کنید، فریلنس میخواید کار بکنید، میخواید تو خونه بشینید کار بکنید، میخواید برید یه قرارداد کوتاه مدت ببندید، حالا پروژه رو تحویل بدید، پولش رو بگیرید برید کنار، یا چه میدونم میخواید استارتاپ بزنید، خلاصه مطلب این که نمیخواید کارمند یه سازمان باشید. همین. اگر نمیخواید کارمند یه سازمان باشید و هر حالت دیگه‌ای میخواید به غیر از این کار کنید، فول استک بودن واقعا نتیجه میده. واقعا یه جایی کار به دردتون میخوره و اینو حتما داشته باشید. حالا در جواب اون صحبت که خیلی‌ها میگن اگه شما فول استک باشید تو هیچ کدوم از اون کارهایی که دارید میکنید حرفه‌ای و 100% نیستید. بذارید جوابمونم بدم. آیا واقعا نیاز هست که 100% باشید؟ بذارید یه مثال براتون بزنم. من سال 97 که اندروید شروع کردم، برنامه‌نویسی با اندروید شروع کردم با جاوا و کاتلین، تا تهش رفتم. یعنی با جاوا رو که تا ته یاد گرفتم، کاتلین اومد، کاتلینم کامل یاد گرفتم، مسلط شدم بهش، تا حدودی سی پلاس پلاس هم کار کردم تو بحث NDK یا بتونم یه سری کارا انجام بدم. اینکه با بلوتوث کار بکنم، با وای فای کار بکنم، با BLE کار بکنم، تو قسمت IoT یه سری کارا بکنم. AR رو من مسلط شدم بهش. AR کور تازه اومده بود، هنوز هر گوشی ساپورت نمی‌کرد. من تا تهش رفتم، یاد گرفتم و تا امروز یه دونه پروژه هم نداشتم که بخواد با بلوتوث کار بکنه، بخواد نمیدونم با AR کار بکنه، بخواد با وای فای یه سری کارا انجام بده. حالا وای فای هم که دارم میگم مثلا مثل یه اپی مثل زاپیا که با وای فای فایل منتقل میکنن، یا مثلا پروژه های IoT که با بلوتوث و وای فای میخواد وصل شه به چه میدونم یخچال رو روشن خاموش کنه، چراغ رو روشن خاموش کنه، این چیزا حالا نداشتم. چه فایده‌ای داشت تا تهش رفتم؟ من سمت چیزایی میرفتم که بتونم ازش کار بگیرم، ازش پول در بیارم. نمیرفتم سمت چیزایی که به دردم شاید نمیخورده. حالا همه اینا رو من گفتم، ولی
به این معنی هم نیست که همین اول بسم الله هنوز برنامه‌نویسی رو شروع نکردیم، هنوز حرفه‌ای نشدیم بریم دو تا چیزو با هم یاد بگیریم. من یه ویدیوی دیگه هم در مورد این قضیه ساختم. هیچ وقت دو تا چیزو همزمان یاد نگیرید. شاید بتونیم همزمان کار بکنیم ولی همزمان نمیتونیم یاد بگیریم. اینا هیچ وقت یادتون نره. یه چیزو یاد بگیرید تا تاش برید، کار کنید، ازش پول در بیارید، یکی دو سال پروژه بزنید، کار کنید، بعد یه چیز دیگه اضافه کنید. دو تا چیزو همزمان یاد بگیرید تو هیچ کدومشون موفق نمیشید. من خودم یه 3 سالی برنامه‌نویس اندروید بودم، برنامه‌نویس موبایل بودم، بعد رفتم بک اند. همیشه همینجوری باید بریم جلو، نه اینکه بگیم اوکی پس این خوبه پس اینم یاد بگیرم، این خوبه اینم یاد بگیرم، 3 تا چیزو با هم ببرم جلو. این بزرگترین اشتباهه. این کارو هیچ وقت نکنید. نظرتون رو حتما برام بنویسید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خداحافظ.